Hello, my dear friends at home. How are you doing today? Hope you're doing fine and you're ready to watch this episode of my lesson with Bumble Languages. سلام به همگی. امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه و آماده باشین برای برنامه دیگه ای از درس انگلیسی با Bumble Language. خب امروز قراره چی کار کنیم؟ اگر درس جلسه قبل رو دیده باشید، در صفت‌های مقایسه صفت‌ها براتون صفت‌های برابری رو گفتم که equality رو نشون میداد. دو تا چیز که در یک صفت مشترک بودن و از ساختار از استفاده می‌کردیم. حتما به درس جلسه قبل مراجعه کنید، ببینید که برای این درس آماده بشید. امروز براتون یه چیز جدید دارم که تقریبا میتونم بگم شما هیچ جایی همچین درس رو نمیتونید پیدا کنید و کاملا جدید کاربردی هست. درسمون چی هست؟ Similes. Simile چی هست؟ تعریفش رو باید براتون میگم، ولی بدونید که از این مبحث برای محاوره به عنوان یک نیتیو اسپیکر میتونید استفاده کنید. همچنین زمانی که شروع کنید به نوشتن برای زیباتر کردن رایتینگتون میتونید استفاده های خیلی زیاد و خوبی از این مبحث بکنید. گفتم بعد از چند جلسه گرامر این درس براتون میتونه جالب و جذاب باشه و خیلی هم میتونید ازش استفاده کنید. پس با من همراه باشید. Simile is a figure of speech that compares two different things. Simile usually appears in a phrase or sentence that begins with as or like. این تعریف سیمیلی هست، چیزی که میخوام امروز براتون توضیح بدم. سیمیلی جمعش سیمیلیز. از چه کلمه میاد؟ از similar یعنی مشابه، شبیه. Similes یعنی تشبیه. دوستانی که ادبیات فارسی دوست دارن یا خوندن و قطعا همتون تو دوران مدرسه خوندین، یادتون هست که ما یک بخشی داشتیم به نام صنایع ادبی، صنعت ادبی. در واقع سیمیلی یکی از این صنایع ادبی هست. سیمیلی is a figure of speech یعنی یک صنعت ادبی هست that compares two different things که دو تا چیز مختلف رو میاد با هم مقایسه میکنه. compare میکنه یعنی مقایسه میکنه. It is usually in a phrase that begins with the words as or like. معمولا در یک عبارتی میاد. phrase یعنی عبارت، وسط جمله میاد، یه تیکه است، یه بخشه. در عبارتی میاد که با as یا با like شروع میشه. برای اینکه بیشتر براتون جا بیفته اول مثال فارسی میزنم. توی فارسی مثلا میگیم مثل آب خوردن میمونه. خیلی آسونه، مثل آب خوردن میگم، مثل آب خوردن. خب خیلی آسون آب خوردن کار سختی نیست، آب میخوریم دیگه. آسان بودن کار رو داریم به آب خوردن تشبیه میکنیم. یا مثلا میگیم مثل برف سفیده، مثل زغال سیاهه. یک چیزی رو به کسی یا چیزی که اون صفت رو خیلی زیاد داره تشبیه میکنیم. حالا بریم ببینیم که تو زبان انگلیسی چجوری میگیم. بعضی ها شبیه فارسی هست، بعضی ها فرق داره که ما تو فارسی نداریم و بعد اون اصطلاح در زبان انگلیسی یاد بگیریم. چرا این درس رو اینجا براتون گفتم؟ چون ساختارش به این شکل هست. مثلا as big as a bus. خب این از تو درس قبل گفتم که خوندید مثل اتوبوس بزرگه یا به بزرگی یه اتوبوس. خب پس از یه صفت داریم وسطش و بعدش اون چیزی رو که میخوایم در واقع به اون تشبیه کنیم. صفتمون اینجا صفت بزرگی هست. حالا بزرگ بودن ما به یه اتوبوس یا به یه فیل میتونیم تشبیه کنیم به لحاظ بزرگی. خب از اول شروع میکنم. As alike as two peas in a pod. alike یعنی شبیه، یعنی مثل دو تا نخودی که توی اون پوستشونن و هم شبیهن. تو فارسی ما میگیم چی؟ میگیم مثل سیبی که از وسط نصف شده. حالا اصطلاح انگلیسیش چیه؟
as alike as two peas in a pod. It means identical. یعنی کاملا شبیه هم، مثل همن، عین همن، مو نمیزن. As big as a bus or as big as an elephant. مثل فیل بزرگه یا مثل یه اتوبوس بزرگه، به بزرگی اتوبوس. It means very big. As black as coal. Coal یعنی زغال. به سیاهی زغال. اینو توی فارسی هم داریم. یا as black as a sweep. Sweep شاید براتون جالب باشه، به کسایی که لوله بخاری یا دودکش قدیما پاک میکردن و همیشه سر صورت سیاهی داشتن میگن sweep. پس as black as a sweep. As blind as a bat. Blind, it means a person who cannot see. یعنی کور. Bat یعنی خفاش. خب میدونید یا نه؟ اگه نمیدونید براتون میگم. خفاش ها نمیبینن. خفاش ها معمولا با امواج صوتی و شنیدنشون جهت پیدا میکنن. پس یه جورایی کور هستن. حالا برای اینکه به نابینایی یا ندیدن چیز رو مثلا تشبیه کنیم میگیم as blind as a bat. به کوری خوی خفاش. یعنی دید نداشته. brave یعنی شجاع. as brave مظهر شجاعت برای ما چیه؟ شیر دیگه، شیر جنگل، سلطان جنگل. as brave as a lion. به شجاعت شیر. مثلا دارید بر دوستتون تعریف میکنید یه اتفاقی افتاده بود، یه حادثه، و میگید که my father was as brave as a lion. یعنی پدرم مثل شیر شجاع بود و ما رو نجات داد مثلا از اون حادثه. خب میرم که تخته رو پاک کنم، بقیه اینا رو به ترتیب براتون بنویسم. سلام، سحر هستم. اگه اولین بار آموزش های منو میبینید، برای رشد کانال و ادامه درس ها لطفاً سابسکرایب یادتون نره و زنگوله رو بزنید. ممنون از همه شما. As bright as a new pin. bright به معنی درخشانه. new pin. pin یعنی سنجاق. سنجاقایی که استیل هستن اگه نو باشن میبینید چه برقی دارن. مثل سنجاق نو درخشانه. یا میتونیم بگیم as bright as stars یا as shiny as stars، مثل ستاره درخشانه یا براق. as busy as a beaver. beaver به معنی سگ آبی. دیدین سگای آبی همیشه در حال کار کردنن، تون کار میکنن. busy کسی که گرفتاره. he's always as busy as a beaver. یا as busy as a bee. مثل زنبور عسل. زنبورای عسل هم همیشه در حال کار کردن. پس صفت گرفتاری و شلوغ بودن و مشغول بودن رو به بی یا به بیور تشبیه میکنیم. as calm as a mill pond. as calm as a mill pond. خب مثلا اوضاع احوال چجوریه؟ اوضاع خوبه؟ Yes, everything is as calm as a mill pond. calm به معنی آرام. همه چی آرومه. مثل چی؟ mill pond. mill یعنی آسیاب. جلوی آسیابای آبی معمولا یه برکه‌ای هست که بهش میگن پاند و این برکه همیشه راکد و ساکنه. مثل اون برکه همه چی آرومه. اوضاع آرومه. as clear as a bell. ما برای صفت clear 3 تا تشبیه داریم که با هم متفاوتن. as clear as a bell یعنی به وضوح صدای زنگ، صدای ناقوس. خب این برای صدا به کار میره. یعنی مثلا میگم که did you hear that? You say yes, it was as clear as a bell. بله به وضوح صدای ناقوس شنیدم، خیلی واضح شنیدم. یک clear دیگه داریم as clear as crystal. خب کریستال خیلی clear هست دیگه، خیلی براق و همه طرفش رو میشه دید، هیچ گرفتگی و پوشیدگی نداره. as clear as crystal رو برای مثلا یه مطلبی من یه چیز بهتون گفتم، میگم که did you understand? You say yes, it was as clear as crystal. بله به وضوح کریستال بود، خیلی شفاف همه چی. یعنی اون موضوع شفافه، هیچ نکته مبهمی توش نیست. یا مثلا یک کسی براتون یه چیز میگه، میتونید اینو یه جور دیگه هم بگید it was crystal clear. به شفافیت کریستال. یک اصطلاح دیگه داریم که irony داره، یه ذره طعنه آمیز گوشه کنایه داره. as clear as mud.
مات به معنی گل. گل هیچ شفافیتی نداره. یه وقتی مثلا کسی بهتون میگه was it clear؟ So yeah, it was as clear as mud. در واقع داریم طعنه بهش میزنیم، مسخرهش میکنیم، میخندیم بهش. آره مثل گل شفاف بود. اصلا شفاف نبود این موضوع. پس این در حالت طعنه‌آمیز به کار. As cold as ice. از سرما ما به یخ تشبیه میکنیم همه چیه دیگه. As cold as ice. As cool as cucumber. cool یه معنیش باحاله، یه معنی دیگه یعنی بیخیال. اینجا بیخیالی رو به خیار تشبیه میکنن. As cool as cucumber. Cucumber یعنی خیار. As cunning as a fox. Did you see her? She was as cunning as a fox. cunning به معنی مکار، حیله‌گر. مکر و حیله رو به چی تشبیه میکنیم؟ روباه معمولا مکاره دیگه. As cunning as a fox. As dead as the dodo. dead به معنی مرده. یه چیزی که حالا ممکنه که یه حیوانی باشه، مرده باشه، یه چیزی خراب شده باشه، از بین رفته باشه. دودو اسم پرنده است که کلن از بین رفته و نسلش منقرض شده. وقتی میگیم as dead as the dodo یعنی کلن از بین رفته، مرده، کاملا مرده، هیچ امیدی هم به زنده بودنش نیست. different as chalk from cheese. خب مثلا من میگم که they are the same، نه مثل همن. no they're different as chalk from the cheese. مثل گچ که با پنیر تفاوت داره. هر دوتا سفیدن ولی در واقع خیلی با هم تفاوت دارن. پس تفاوت رو به گچ و پنیر، به تفاوت گچ از پنیر تشبیه میکنه. drunk as a lord. He drank a lot last night and he was as drunk as a lord. drunk به معنی مست، که مثل یه لورد مست بود دیگه، یعنی انقدر خورده بود مثل یک لورد پولدار بیخیال مست کرده بود. dry as a bone or as dry as dust. dry به معنی خشک. خب ما توی خشکی میتونیم به چی تشبیه کنیم خشک بودن و استخوان؟ مثل استخون خشکه، یا مثل گرد و خاک خشکه. گرد و خاک میدونیم که اگه خیس باشه دیگه بلند نمیشه تو هوا، پس گرد و خاک خشکه. as dry as a bone, as dry as dust. dull means boring. as dull as dishwasher یعنی ماشین ظرفشویی که خیلی یک نواخت ظرفا رو میشوره، حوصله سر بره. بورینگ بودن و کسل کننده بودن و خسته کننده بودن رو به دیشواشر تشبیه میکنیم. مثلا ممکنه که از مدرسه اومده باشین، به دوستتون میگین How's your teacher? Is she good? Is she an interesting person? And no, she's as dull as a dishwasher. خیلی حوصله سربر، کسالت آور کلاسش. easy. گفتم تو فارسی ایزی آسون بودن رو چی تشبیه میکنیم؟ مثل آب خوردن آسونه. تو انگلیسی چی آسونه؟ ABC. So as easy as ABC. مثل ABC آسونه. Or as easy as apple pie. apple pie خوردنش خیلی راحته دیگه. As easy as apple pie. flat یعنی صاف. خب چی به نظرتون flat میاد؟ برای انگلیسی زبان ها پنکیک یه جایگاه ویژه‌ای داره و پنکیک صافه. So we say as flat as a pancake. مثل پنکیک صافه. مثلا this road is as flat as a pancake. یعنی این جاده مثل پنکیک صافه. هیچ بالا پایینی، هیچ پستی بلندی یا پیچی نه. free. برای صفت free آزادی چی به ذهنتون میرسه؟ چی آزاده؟ پرنده‌ای که از قفس اومده دیگه. پرنده آزاده. As free as a bird. به آزادی پرنده یا مثل پرنده آزاد. As fresh as a daisy. daisy یعنی گل مینا و گل مینا خیلی گل زیبایی هست و وقتی تازه است خیلی قشنگه. As fresh یعنی به تازگی گل مینا. As good as gold. به خوبی طلا. طلا خیلی خوبه دیگه، هم دوست داریم، هم ارزش داره، هم گرون قیمته، هم همه چیش خوبه دیگه، براق و قیمتی. happy. برای صفت شاد چی به ذهنتون میرسه؟ شادی رو به چی تشبیه میکنیم؟
ما شاید تو فارسی بگیم خیلی سرخوشه، خیلی شاده، مثل چی میگیم؟ نمیدونم. تو انگلیسی میگیم as happy as a lark. چکاوک رو که آواز میخونه و برای منابع رو برای شادی استفاده میکنیم، مثل چکاوک شاده. hot. It's as hot as hell. یعنی به اندازه جهنم گرمه. تو فارسی ما میگیم مثل کوره داغه، مثل کوره گرمه، مثل تنور. تو انگلیسی به hell جهنم تشبیه میکنیم، گرمای زیاد رو. hungry. خب as hungry as a bear or as hungry as a wolf. گرسنگی رو به گرسنگی یک خرس یا یک گرگ درنده تشبیه میکنیم که میخوان سریع بدرن و بخورن، یعنی خیلی گرسنه. مثلا میرسید خونه میگید Mom, is lunch ready? I'm as hungry as a bear. یعنی من به اندازه خرس گرسنم، یعنی خیلی گرسنم. I'm very hungry. خب light به معنی سبک اینجا به کار میره. صفت light یعنی سبک. ما سبکی رو به چی تو فارسی تشبیه میکنیم؟ میگیم مثل چی سبکه؟ بله مثل پر سبکه. تو انگلیسی همین اصطلاح رو داریم. As light as a feather یعنی پر، مثل پر سبکه. یا as light as air مثل هوا سبکه. old به معنی سال خورده و خیلی قدیمی و خیلی پیر. خب old رو به چی تشبیه میکنیم؟ hill به معنی تپه است با hills. hills as old as hill. میدونید که حالا اگه جغرافیتون خوب باشه برای به وجود اومدن یک کوه، یک تپه شاید قرنها زمان رفته دیگه، پس خیلی تپه ها قدیمی و پیرن و ما میتونیم یه آدم و پیری یک شخص و سالخوردگیشو به hills تشبیه کنیم. مثلا میگیم her grandfather is as old as hills. خیلی دیگه پیره. صفت بعدی صفت pale هست. pale به معنی رنگ پریده. برای افراد مثلا وقتی دوستتون داره میاد صورتش رنگ پریده است میگید که what happened? You're as pale as death. رنگ پریدگی رو به مرگ تشبیه کردن. As pale as death. چی شده رنگت پریده؟ You're as pale as death. proud یعنی مغرور. تو فارسی هم داریم. چیو برای مغرور در نظر میگیریم یا غروره؟ چه حیوانی خیلی زبان زده؟ بله طاووس خیلی پرنده مغروریه دیگه. As proud as peacock به مغروری طاووس. pure یعنی ناب، خالص، پاک. As pure as snow پاکی و سفیدی و خالصی رو به برف تشبیه میکنیم. quick تو فارسی میگیم چی؟ وقتی میخوایم بگیم یک چیز سریع اتفاق افتاد تو یه چشم به هم زدن. دقیقا تو انگلیسی هم همینو میگیم. As quick as wink یعنی پلک زدن، چشم به هم زدن. As quick as wink. I don't know what happened. It just happened as quick as wink. نمیدونم چه اتفاقی افتاد. به سرعت چشم به هم زدن، توی چشم به هم زدن اتفاق افتاد. و همچنین lightning. As quick as lightning یعنی برق، رعد و برقی که میزنه خیلی سریع دیگه، یه دفعه میزنه و تمام میشه. quiet یعنی آروم و بی سر و صدا. چی خیلی بی سر و صدا کار خودشو میکنه؟ As quiet as a church mouse مثل موش توی کلیسا بی سر و صداست. آروم گوشه ها میره و غذا جمع میکنه و میخوره. و safe as houses برای همه ما امن‌ترین جا کجاست؟ قطعا خونه هامونه. پس مثلا جایی هستید، حالا با دوستتون با کسی یه جایی هستید، براتون جایده، ازتون پرسه Is it safe here? You say yes, it's as safe as houses. یعنی مثل خونه‌مون یا مثل خونه هامون امنه، خیالت راحت باشه. دفتر پاک میکنم، ادامه رو می‌نویسم براتون. دیدید میگیم فلان مغازه از شیر مرغ تا جون آدمیزاد داره. شیر مرغ تا حالا دیدین؟ نه دیگه، کمیابه، اصلا گیر نمیاد همچین چیزی. خب کمیابی حالا تو انگلیسی به چی تشبیه میکنیم؟ As scarce as hen's teeth. مرغ که دندون نداره
scarce یعنی کمیاب، نایاب، به نایابی دندون مرغ. He wanted something that was as scarce as hen's teeth. و یه چیزی میخواست که مثل دندون مرغ نایاب بود، اصلا گیر نمیومد، پیدا نمیشد. Sharp یعنی تیز. As sharp as a razor. مثل تیغ تیزه. razor یعنی تیغ. As sick as a dog or as sick as a parrot. مریض بودن، کسی که خیلی مریضه اون بیماری و حال بد و به بیماری مثل یه سگ تشبیه، بیماریای توتی. I'm as sick as a dog or I'm as sick as a parrot. یعنی خیلی حالم بده، زیادی مریضم. Silent یعنی بی صدا. Someone who doesn't talk at all. اصلا حرف نمیزنه، ساکت. As silent as the dead. Dead یعنی مرده. مثلا یکی میاد خونتون هیچ یک کلام هم حرف نمیزنه. She was as silent as the dead or as silent as the grave. grave یعنی قبر. خب از مرده یا از یک قبر هیچ صدایی در نمیاد دیگه، پس یعنی ساکت. Slippery یعنی لیز، لغزنده. Eel مارماهیه. کلا ماهی لغزنده است، وقتی میخوایم بگیریم از دستمون در میره. As slippery as an eel. مثلا جاده خیلی لغزنده بود. The road was as slippery as an eel. یا حالا هر چیزی، خیلی اون چیزی که خیلی لغزنده و فرار میکنه میره از دست رو میگیم as slippery as an eel. Slow به معنی آرام و آهسته. تو فارسی نماد آهستگی چیه؟ لاک پشته. تو انگلیسی هم لاک پشته هم حلزون. As slow as a snail. snail یعنی حلزون. Or as slow as a tortoise. tortoise به معنی لاک پشت. turtle هم هست، tortoise هم هست، دو نوع لاک پشت. smooth یعنی نرم و لطیف. As smooth as silk به لطافت یا به نرمی ابریشم. sour یعنی ترش. برای ما تو انگلیسی ترشی رو به وینگر، به سرکه تشبیه می‌کنیم. As sour as vinegar. Ooh, this food is as sour as vinegar. غذا مثل سرکه شوره. ترشه نمیشه خورد. As sour as vinegar. straight به معنی صاف. خب صاف مثل چی؟ مثل پیکان یا فلش یا تیر. arrow. As straight as an arrow. شاید صاف کشیدم، سربالایی رفته. sure یعنی مطمئن. چی تو زندگی ما خیلی میتونیم ازش مطمئن باشیم؟ هیچی. ما نمیتونیم 100% از هر چیز تو زندگیمون تو لحظه مطمئن باشیم به جز یک چیز، مرگ. هیچ کس جاویدان نیست دیگه، بالاخره یه زمانی میرسه که انشالله برای شما خیلی دیر برسه، بعد از 120 سال برسه. ولی تو انگلیسی دقیقاً اطمینان خیلی شدید و مطمئن بودن از چیزی رو به چی تشبیه میکنن؟ death and taxes. به مرگ و مالیات. مالیات همیشه میاد بلا استثناء، مطمئنم که میاد، و مرگ. So as sure as death and taxes. I'm as sure as death and taxes. یعنی من مثل مرگ و مالیات مطمئنم که حالا بقیه جمله این اتفاق میفته مثلا، یا این اتفاق افتاده. tall. خب نماد بلندی، قد بلندی چیه برای ما؟ giraffe. as tall as a giraffe. زرافه خیلی بلنده دیگه. تو فارسی میگیم مثل نردبون بلنده. وقتی کسی خیلی قدش بلنده ما حسودیمون بشه میگیم فلانی مثل نردبونه. ولی توی انگلیسی میگیم چی؟ He's as tall as a giraffe. مثل زرافه. یا حالا برای چیزای دیگه یا برای ساختمون حتی یا خود شخص هم باز میتونیم به آسمان خراش تشبیه کنیم. As tall as a skyscraper. skyscraper یعنی آسمان خراش که خیلی بلنده. کلمه بعدی، صفت بعدی timid. timid دو تا معنی داره، هم خجالتی و کمروه، هم بزدل. As timid as a rabbit. مثل خرگوش میتونیم بگیم بزدله، یا مثل خرگوش خجالتی در میره، یعنی خیلی سربزیر و آروم و سری فرار میکنه.
tough به معنی سفت و محکمه. as tough as leather چرم هست. چرم اگه چرم طبیعی و درست حساب بشه خیلی سفته، شما چرم رو نمیتونید با دست پاره کنید مثلا. as tough as leather or as tough as nails به معنی میخ، اینجا میخ آهنی هم سفته. خب اصطلاح بعدی ذره خنده داره توش، irony داره. باز irony یعنی طعنه آمیزه، کنایه آمیزه. as welcome as a skunk at a lawn party. lawn party یعنی چمن. lawn party به مهمونی گفته میشه که بیرون از فضای خونه، توی باغ اطراف خونه یا تو فضای باز اطراف خونه معمولا انگلیسی آمریکایی‌ها میگیرن. خب lawn party، تو lawn party چی خیلی بد و ناخوشاینده؟ این که یه سکانک بیاد، یه راسو بیاد با بوی بد و همه فرار کنن. خب وقتی که یه کسی برای ما حضورش، ورودش، اومدنش خوشایند نیست، طرف ویلکام نیست، ما از بودنش یا اومدنش مثلا به مهمونیمون خوشحال نمیشیم، میگیم as welcome as a skunk. مثلا همسرتون، دوستتون، مادرتون میخواد مهمونی بگیره، میگه I want to invite Tom. Tom, don't do that. He's as welcome as a skunk at a lawn party. تام رو میخوای دعوت کنی نکنی ها. مثل یه راسویی که بیاد همه در میرن، یعنی که اصلا وجودش یا حضورش خوشایند نیست. خب sturdy یعنی مقاوم، مظهر مقاومت، نماد مقاومت توی زبان فارسی چیه؟ درخت سرو تو ادبیات فارسی هم خیلی اومده. برای انگلیسی زبان ها oak هست. oak درخت بلوط. as sturdy as an oak. He's as sturdy as an oak. یعنی به اندازه درخت بلوط مقاومه. خب white سفیدی رو گفتیم به چیزهای مختلف تشبیه می‌کنیم. اولین چیز برفه. as white as snow، مثل برف سفیده. حالا مثل برف سفید این میتونه دیوار باشه، لباس باشه، کاغذ باشه، یا as white as a sheet باز به معنی کاغذ، ورق کاغذ سفید که چیزی روش ننوشته. یک تشبیه دیگه هم داریم، معمولا روح رو میخوایم نشون بدیم، یک کسی رو نشون بدیم که ملافه رو سرش سفیده دیگه. as white as a ghost. خب این اصطلاح as white as a ghost برای شخص به کار میره که مثلا رنگ پریده است، مثل as pale as death که میگفتیم چی شده، you look as pale as death، میتونیم بگیم what happened, your face is as white as a ghost، صورتت مثل روح سفیده، چی شده، حالت خوبه، are you okay. و اصطلاح آخرمون wise به معنی عاقل، دوراندیش، فرزانه. خب نماد عقل یه نماد انسانی داره یه نماد حیوانی. as wise as Solomon سلیمان پیامبر هست که به زبان همه موجودات دنیا میتونه صحبت کنه، پس خیلی عاقل و دانا و فرزانه بوده. و as wise as an owl توی پرنده ها، توی فارسی ما جغد رو میگیم شوم، ولی اصولا در زبان انگلیسی جغد شوم نیست، بلکه جغد مظهر عقل و خرد در بین حیوانات. خب این هم از اصطلاحات یا سیمیلی های ما با as. توی قسمت بعدی چند تا از اینا رو با استفاده از لایک براتون میگم و چند تا جمله هم براتون مینویسم که تو جمله ببینید. بخش دوم سیمیلیز یا تشبیهات گفتم که با لایک ساخته میشه. این قسمت شما خودتونم میتونید بسازید یا از اون چیزی که تو ذهنتون هست استفاده کنید. مثلا کاری که یه شخص انجام میده، در واقع اینجا یه فعل داریم که میگیم این کار رو مثل یه چیزی انجام میده. خب مثلا sing like an angel یعنی مثل فرشته ها آواز میخونه، منظور زیبایی صداشه. مثلا my best friend sings like an angel.
دوست صمیمی من مثل فرشته آواز میخونه، صداش خیلی خوبه. work like a dog. یه ذره این اصطلاح شاید قشنگ نباشه. توی فارسی معمولاً خر به معنی زیاد و پر و بزرگ به کار میره. در واقع برعکس اون چیزی که فکر میکنیم بار معنای مثبت و بزرگی داره. مثلا میگیم که خرخوری میکنه، زیاد میخوره. خرکاره، زیاد کار میکنه. خرپوله، خیلی پول داره. یعنی این اصطلاح زیادی رو نشون میده. حالا توی انگلیسی وقتی میخوایم بگیم کسی زیاد کار میکنه میگیم work like a dog. گرچه که سگ کار نمیکنه ولی خب میگیم مثل سگ کار میکنه، یعنی he works hard, she works hard. swim، خب شنا کردن که دیگه استاد شنا چیه؟ ماهی قطعا دیگه. swim like a fish. look at that child, she swims like a fish. به اون بچه نگاه کن، مثلا دم استخ واسطه‌ای میبینی یه بچه نوجوانی، کودکی خیلی قشنگ داره شنا میکنه. the kid swims like a fish، مثل ماهی داره شنا میکنه. shine like the stars، مثل ستاره ها میدرخشه. این رو میتونید مثلا برای چی به کار ببرید؟ مثلا کارنامه‌تون رو گرفتید، نمره‌تون رو گرفتید، یا بچه‌تون نمره‌شو گرفته. perfect، you shone like the stars، مثل ستاره ها درخشیده، یعنی نمرات خیلی عالی شده، بین همه نمره خوب گرفتی و رتبه خیلی خوب گرفتی. sleep like a log. log به معنی تنه درخت الوار هست، تنه بریده شده درخت که هیچ حرکتی نداره، افتاده خوابیده. گیم sleep like a log. he sleeps like a log، یعنی مثل تنه درخت میخوابه دیگه، هیچی تکونش نمیده، هیچی بیدارش نمیکنه، خیلی عمیق خوابه. eat توی قسمت قبل سیمیلیایی که با as گفتیم as hungry as a bear یا as hungry as a wolf، مثل خرس گرسنه یا مثل گرگ گرسنه، به گرسنگی خرس یا گرگ. حالا خوردن، کسی که زیاد میخوره رو به چی تشبیه میکنن؟ یا به horse یا به pig. eat like a horse, eat like a pig، به اسب یا خوک که زیاد میخورن وقتی گرسنه‌شون باشه. و sound like nails on chalkboard، این برای صداییه که گوشخراشه. خب مثلا یه کسی داره سعی میکنه آواز بخونه ولی صدای خیلی بدی داره دیگه، داره اعصابو رنده میکنه دیگه، انگار که داره چنگ میکشه. نماد صدای بد چیه؟ یادتونه تخته های گچی یه دفعه ناخون روش میخورد چه صدای بدی میداد؟ دقیقا این همونه. sound like nails on chalkboard، یعنی صداش مثل ناخون روی تخته گچیه. مثلا her voice sounds like nails on chalkboard، صداش مثل ناخونیه که روی تخته گچی داره کشیده میشه، یعنی اعصاب و روان رو خورد میکنه. خب و برای از و از هم همونجا مثالا رو زدم، 3 تا از مثالا رو هم نوشتم که توی جمله هم ببینید به چه صورته. Our teacher is as dull as dishwasher، یعنی معلممون به کسل کنندگی ماشین ظرفشوییه. I hope that I'm not that kind of teacher، من که اینجوری نیستم، قطعا نیستم. This lesson is as easy as ABC، این درس مثل آب خوردنه، به آسونی ABC. Are you okay? Your face is as white as a ghost. خوبی؟ Are you okay? صورتت مثل روح سفید شده، رنگت پریده، چی شده؟ این هم از درس سیمیلی. امیدوارم که از درس سیمیلیز خوشتون اومده باشه. یادتون باشه، بازم تاکید میکنم، این درس رو معمولاً برای گرفتن مدارک بالای بین المللی توی دوره‌های مثل FC یا مثلا IELTS TOEFL ممکنه که درس داده بشه، ولی چون ساختار سختی نداشت من اینجا براتون گفتم. حواستون باشه اگر شما در مکالماتتون، حالا این مکالمات روزمره هست، مصاحبه کاری هست یا با کسی که دارید صحبت میکنید، ممکنه که خیلی از کلمات ساده استفاده کنید یا خیلی کتابی حرف بزنید.
اما اگر 2 تا از این اصطلاحات، 2 تا از این سیمیلی ها، استعاره، پروورب، ضرب المثل و ایدیم به کار ببرید، قطعا فکر میکنن که چقدر زبانتون عالی هست. من سعی میکنم از این به بعد توی هر جلسه یا در پایان هر جلسه یک اصطلاح رو هم براتون بگم که میتونید یه بخشی از دفترتون رو اختصاص بدید و اینا رو همه رو بنویسید با معنی و این سیمیلی ها رو مثل جونتون عزیز بدونید. برای من که اینجوری هست، از شاید 20 سال پیش که توی یک دوره آموزشی من اینا رو یاد گرفتم، همه رو نوشتم و واقعا به جونم بسته است. امیدوارم به کارتون بیاد. اگر چیز دیگه ای به ذهنتون رسید حتما کامنت بذارید. And be ready and prepared for our next episode. Until then, goodbye and take care.